دعا 4 حالت دارد. وقت بنده ای که دعا میکنه دعایش از 4 حالت خارج نیست. 1، دعا قبول نمی شود چون به خیرت نیست. گاهی انسانها دعا میکنن ولی خدا دعا را نمیپذیره. چرا؟ چون به خیرت نیست. الله ذاتی است که هر کاری برای تو انجام میده به خیرت است. شاید او لحظه ای که تو میگی دعای ما قبول شه و خدا قبول نکرده، بعد از مدت درک کنی واقعا من دعا کردم قبول نشده به خیرم بوده. شاید این را حالا درک نکنی، بعد از مدت سالها بگذره، مدتها بگذره، بعدا متوجه شی واقعا من دعا کردم و دعای من اگر قابل قبول نشده این به خیر من بوده. این یکی از حالات دعاست. دوم، دعا زود قبول میشه. دعا میکنی نتیجهش را به زودترین فرصت میبینی. انسان ها دعا میکنن یک بار الله مشکلشون را حل میکنه، زود پروردگار عالم حاجتشان را برآورده میکنه. سوم، به تأخیر قبول میشه. دعا میکنی ولی خدا قبولیش را به تأخیر میاندازه. سبحان الله. شاید بعد از 10 سال، بعد از 5 سال، بعد از 20 سال و حتی بعد از سالهای زیاده یک بار میبینی الله دعایت رو قبول کرد. دعایی که تو امروز میکنی الله قبولیش را معلق میکند به سالهای بعدی. و چهارم، دعا نتیجه دعایت در روز قیامت معلوم میشه. تو که حالا دعا میکنی الله نه در دنیا قبول میکنه و نه او را ضایع میسازه، بلکه در روز قیامت پروردگار عالم نتیجه دعایت را برایت نشان میده. حدیث داریم پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند وقت در روز محشر بنده آورده میشه و نشان میدن که از دعاهایش چقدر مزد و ثواب داره. میگه ای کاش هیچ یک از دعاهایم در دنیا پذیرفته نمیشد که امروز مزدش را در روز محشر میدیدم. پس دعا از این 4 حالت خارج نیست. عزیز من، وقت دعا میکنی